با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 141مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و به هدف اصلی چی؟ اطلاع رسانی تهیه میشه. تا امروز پنجشنبه 16 جون 119 نفر با اپوزیت کمک مالی کردند که مجموع این کمک ها رسیده به 10881 دلار. همچنان به 881 نفر دیگه برای این کمک ها احتیاج داریم. در چند برنامه گذشته به سخنان مقامات برجسته نظام مقدس پرداخته شد و لابلای اونا به اخبار هم پرداخته شد. این هفته برعکس عمل میشه. پس در این برنامه به مجلس شورای اسلامی رفته که این هفته چندین وزیر به این مجلس فرا خوانده شدند. از جمله وزیر خارجه در مورد برجام، وزیر راه در مورد یک طرح افتضاح، وزیر کار در مورد حقوقهای نامتعارف و وزیر نفت در مورد خوشبختی ما گزارشاتی ارائه دادند. اولین وزیری که هفته گذشته مجلس رفت آقای ظریف وزیر امور خارجه بود. ایشون در دومین روز هفته یعنی یکشنبه 23 خرداد ما به مجلس شورای اسلامی رفتن تا در مورد برجام که درست اجرا نمیشه به نمایندگان منتخب توضیحاتی ارائه بدن. من معتقدم که نگرانی در این زمینه نیست. ما اون چه رو که در برجام تعهد طرف مقابله تا مثقال آخرش رو از طرف مقابل خواهیم گرفت. مثقال واحد جدید تبادلات بین المللیه. کلن در نظام مقدس وقتی که قراره یه امتیاز چیزی از استقبال گرفته بشه که یه خوردن به نفع مردمه، مثقالی صورت میگیره، در صورتی که از دست دادن همون امتیازات به صورت تونی انجام میشده. به هر حال اینجوری بهتره برای مردم، سر مردم هم بیشتر گرم میشه. آقای ظریف در ادامه راجع به دستاوردهای مالی برجام نکاتی رو برشمردند. 5 میلیارد دلار بدهی شرکت اینوک امارات به ایران به کشور برگشته. 2 میلیارد دلار بدهی شرکت شل به کشور برگشته. 6 میلیارد دلار وجوه جمهوری اسلامی ایران نزد هند به تدریج به کشور برمیگرده. تا کنون 1 میلیارد برگشته. تسویه بدهی های نفتی با یونان با سایر کشورها 5 میلیارد دلار اینوک امارات، 2 میلیارد دلار شل انگلیس و 6 میلیارد دلار هند. یونان و بقیه‌اش هم هیچی. همینا میشه 13 میلیارد دلار که در بانک‌های خارجه گیر افتاده بوده. اگر نرخ سود بانکی رو 22% بانک‌های داخلی نه 5% در سال حساب بکنیم، سود این پول‌ها در سال میشه 650 میلیون دلار که ضرب در 3 سال میشه 1 میلیارد و 950 میلیون دلار که هیچی از این پول به ما نمیرسه. یعنی این پولا رو اون بانک‌ها وام دادن به کسای دیگه، بهرهاش هم گرفتن ها با بهرهای بالاتر، ولی اون بهره رفته تو جیب خودمون بانک‌ها. داریم راجع به پول‌های مملکتی صحبت می‌کنیم که 1000 مدرسه خشت و گلی داره طبق آمارهای رسمی داخل، و طبق همون آمارهای رسمی 30% باقی مدارسش هم کلنگین. اینی که چند تا مدرسه کلن کم دارم اصلا آماری گذاش نیست. همین فرمول محاسبه بهره رو میشه در مورد بقیه پولهای مردم ایران که این طرف اون طرف گیر کرده، مثل اون 30 میلیارد دلاری که پیش چینی ها گیر کردم، به کار برد. نمیفهمند، درک نمیکنند. اونها 30 سال ما رو در مقابل تحریم واکسینه کردن. بگذریم، برگردیم به سخنان ظریف در مجلس. ایشون در ادامه در مورد سوالی در مورد تحریم‌های آمریکایی‌ها سخنان جالبی بیان کردند. ما قرارمان نبود با آمریکا معامله کنیم. ما قرارمان نبود تحریم‌های شرکت‌های آمریکایی رو برداریم. این عقب افتادن آمریکایی‌ها از صحنه رقابت در ایران است. ما قرارمان این بود که مداخلات غیرقانونی آمریکایی‌ها در ارتباطاتمون با بقیه دنیا رو متوقف کنیم که به لطف خدا امروز انجام شده. یعنی اگر میخواین همه تحریم‌ها برداشته شه، حتی تحریم‌های آمریکایی‌ها، بعد یه قرار جدید بذاریم تا جداگانه بریم با اونا هم مذاکره کنیم. البته اون بخش مداخلات غیرقانونی آمریکایی‌ها در مذاکرات با بقیه دنیا همچنین متوقف نشده. سوال کردند که بعضی از بانک‌های بزرگ الان همکاری نمی‌کنند و به همین دلیل سرمایه‌گذاری در این زمینه دچار مشکل است. که همه می‌دانیم این مشکل به خاطر همون دخالت‌های غیرقانونی است. به آمریکایی‌ها، به اروپایی‌ها داریم فشار می‌آوریم
که مجبورن بانک ها رو راضی کنن. اونا میگن بانک ها ما رو بخش خصوصی هن، ما میگیم کاری نداریم، این بانک ها از شما میترسن، باید شما راضیشون کنین که بیان ایران سرمایه گذاری کنن. اشتباهتون همینجاست. در کشورهای استکباری این دولت ها هستن که از بانک ها میترسن، چون همشون به بانک ها بدهکارن. شما باید برین مشکلتون رو با بانک ها برطرف بکنین. خلاصه آقای ظریف دو روز بعد از این نطق راهی اروپا شد تا ترس بانک‌های اروپایی رو برطرف کنه. وزرای خارجه ایران و نروژ و مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا در اسلو درباره برجام گفتگو کردند. عکس این دیدارم در نوع خودش جالب بود. شاید بشه گفت تاریخی بود. بعد از این دیدار خانم موگیرینی گفت: از نظر ما همه تحریم‌های مالی و پولی و اقتصادی مرتبط با موضوع هسته‌ای ایران برداشته شده و افزایش 23% روابط اقتصادی ایران با اتحادیه اروپا این موضوع رو نشون میده. و ظریف در پاسخ گفت: ما معتقدیم امریکا روی کاغذ تحریم‌ها رو برداشته، اما تأثیرات روانی سال‌ها تحریم همچنان وجود داره و امریکایی‌ها باید نقش بسیار فعال‌تری در برداشتن جو روانی تحریم‌ها ایفا کنند. من برای رفع این تأثیرات رایزنی‌های خوبی با خانم موگرینی مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا داشتم و فردا صبح هم با آقای کری گفتگو خواهم کرد. جالبه بدانید همین آقای ظریف که این روزا هر روز با یه وزیر خارجه دیدار میکنه و به این در و اون در میزنه تا بلکه این تحریم‌ها واقعا برداشتشن یا تحریم‌های بیشتری برداشتشن، یک سال و نیم پیش در همین اروپا یه صحبت‌های دیگه ای راجع به تحریم‌ها می‌کردن. من فکر می‌کنم اون چیزی که لازمه طرف مذاکره ما بهش یک درک کاملی پیدا بکنه اینه که تحریم ها بی تأثیر بوده و رفتار امروز ایشون نشون میده که خود ایشون به این درک رسیدن که تحریم ها با تأثیر بوده. خیلی اون چه که برای جمهوری اسلامی مهمه این است که تحریم ها از نظر نمادین باید برداشته بشه. البته اون زمان از این صحبت ها به عنوان هذیان های ظریف یاد شد در اپوزیت که فکر میکنم الان خودشون هم همینجوری فکر میکنن. طرف مقابل واقعا احساس میکنه که این تحریم ها خیلی ارزش داره. فردا اون روز که آقای ظریف به مجلس رفتن، وزیر راه و مسکن و شهرسازی آقای آخوندی هم به مجلس رفتن. وقتی وزیر راه و شهرسازی با مسکن مهر، آبش توی جوب نمیره. این طرح فاجعه آمیزی بوده و منافع ملی ایران و منابع ایران رو اتلاف کرده. این طرح که طرح فاجعه آمیزی بود و منابع ملیمون رو اتلاف کرد از ابداعات و شاهکارهای ملی رئیس جمهور قبلی بود که نظرش به نظر آقای بزرگ نزدیکتر بود. به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. بگذریم. حالا این طرح چقدری هزینه رو دست ما گذاشته یا منابع ملیمون اتلاف کرده؟ بیش از 100,000 میلیارد تومان در این طرح هزینه شد. 100,000 میلیارد تومان زمانی که نظر ایشون به نظر آقای بزرگ نزدیکتر بود 100 میلیارد دلار ارزش داشت. خب علی‌رغم این حجم سرمایه گذاری هنوز شما میگید ما 19 میلیون بدمسکن در ایران داریم، بیش از 9 میلیون نفر در حاشیه زندگی میکنن. اگر اون طرح یک سر سوزن مفید بود میتونست در واقع الان آثارشو در این 19 میلیون بدمسکن ببینید. حالا کاش همینی که ساختن حداقل درست ساخته بودن یا یه جای درستی ساخته بودن. اگر بگیم اون 100,000 میلیارد تومان رو ریختن دور خیلی بی ربط نگفتیم. اما خب حالا کسی با عوامل اجرای اون طرح کاری داره؟ آیا رئیس جمهور قبلی و اطرافیانش بابت همین یه دونه کار فقط مؤاخذه شدن؟ آیا اساسا سیستمی در کشور وجود داره که مسئولین متخلف قبلی رو بابت خسارتهایی که به کشور وارد میکنن بازخواست کنه؟ من لازمه از دولت جناب آقای احمدی نژاد خدمات فراوانی کردن، کارهای مهمی رو انجام دادن تشکر کنم. اتفاقا آقای آخوندی وزیر مسکن در همین روز و در همین نطق به یکی دیگه از خدمات آقای احمدی نژاد هم اشاره کردن. آخرین توافقی که پیش از من برای خرید 6 فرمان هواپیمای A320 صورت گرفته بود با رقم مورد توافق اخیر برای هر هواپیما بین 5 تا 7 میلیون دلار تفاوت دارد. شما فکر میکنید این پول تو جیب کی میرفت؟ فقط تو جیب دلالان. هواپیمایی 7-8 میلیون دلار ناقابل. البته این دلال ها در مقایسه با آقای بقایی و آقای محمد رضا رحیمی از اشتهای بسیار کمتری برخوردار بودن و شاید هم یه جورایی کلا سرشون رفته.
اما آقای آخوندی در ادامه همین نطق یه خبر نسبتا مهمی هم دادن. ناوگان هوایی ایران برای کسب رقابت پذیری در منطقه و جهان و افزایش رفاه ملت ایران نیاز به 400 فروند هواپیمای میان برد و دور برد و 100 هواپیمای کوتاه برد است. عزیزان، این به مفهوم 50 میلیارد دلار سرمایه گذاری است. سرمایه گذاری، هر موقع این کلمه رو شنیدیم بدانیم که یعنی خودمون سرمایه ای نداریم و این سرمایه از یه جای دیگه باید بیاد اینجا گذاشته بشه، چون سرمایه خودمون در زمان اون رئیس جمهوری که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود از بین رفت و نابود شد. وقتی هم که سرمایه گذاری میشه بیشتر سود اون کار میره تو جیب سرمایه گذار. اما خب اگه واقعا این کار انجام بشه خوبه، به شرط اینکه هواپیمای نو خریداری بشه. به دو دلیل، یکی اینکه ناوگان هواپیماییمون نو میشه و در نتیجه حوادث هوایی کمتری خواهیم داشت، و دوم اینکه ده ها هزار شغل با این 500 هواپیما به داخل کشور میان و در داخل کشور درست میشن. اینم خبر خوب. فردا این روز که وزیر مسکن و شهرسازی این حرفا رو زدن، دو وزیر دیگه به مجلس رفتن. علی ربیعی در گزارشش بیشتر به چالش‌ها و برنامه‌های رفاهی وزارتخانه‌اش اشاره کرد و کسری‌های حدود 36 هزار میلیارد تومانی صندوق‌های بیمه‌ای و بازنشستگی رو از چالش‌های مهم دولت در این بخش برشمرد. کسری صندوق‌های بازنشستگی و بیمه‌ای را تا پایان 94 به حدود 36 هزار میلیارد تومان می‌رساند. علاوه بر این مبالغ فوق، این صندوق‌ها دارای کسری بیشتری هستن که در بودجه سالانه به تصویب نرسیدن. آقای علی ربیعی وزیر تعاون، کار و رفاه اجتماعی بودند. در مورد این صندوق‌های بازنشستگان بعد خدمتتون عرض بکنم که در طول 20 سال خدمت یک کارمند هر ماه بخشی از حقوق اون کارمند به صورت نقدی ریخته میشه به این صندوق‌ها، و اینی که حالا بعد از 20 سال با کسری مواجه شده یعنی یک کسی یا کسایی به این صندوق دستبرد زدن قبلا. اختلاس این بار از جیب بازنشسته ها. مدیر عامل صندوق بازنشستگی از سه تخلف بزرگ مالی و اداری مدیران سابق این صندوق پرده برداشته و گفته در یک مورد از این پرونده ها یکی از مدیران سابق این صندوق 120 میلیون دلار از فروش محصولات پتروشیمی متعلق به این صندوق سود برداشته و از کشور فرار کرده. 120 میلیون دلار رو برنگردوندن که این فردم در امریکا در شهر زیبای لس آنجلس دارن زندگی میکنن. شهر زیبای لس آنجلس که البته لس آنجلس هم بهش میگن. همونطور که در گزارش شنیدین این فقط یکی از پرونده هاست که یه نفری 120 میلیون دلار از اونجا بلند کرده برده نشونده تو لس آنجلس. ماشاءالله اشتهاشون هم اینقدر کمه دلاری برمیدارن، تومانی یه وقت بر نمیدارن ضرر بکنن. این سازمان صندوق‌های بازنشستگی معمولاً زیر نظر یک سازمان بسیار بزرگتری اداره میشن به نام سازمان تأمین اجتماعی. گزارش مجلس از حاتم بخشی در سازمان تأمین اجتماعی. کمیته تحقیق و تفحص از سازمان تأمین اجتماعی با انتشار گزارش 83 صفحه‌ای به تشریح تخلفات این سازمان پرداخت. در بخشی از این گزارش به قرارداد واگذاری انحصاری بیش از 100 شرکت به یک فرد حقیقی اشاره شده. همچنین بر اساس این گزارش پرداخت کارت‌های هدیه میلیاردی از دیگر تخلفات صورت گرفته در تأمین اجتماعی. این گزارشی که الان شنیدین حدود 2.5 سال پیش داده شده که خود اون تازه گزارشی از عملکرد 2-3 سال قبل سازمان تأمین اجتماعی بوده، دوره ریاست قاضی سعید مرتضوی بر این سازمان، و بیشتر این کسری بودجه ها در اون زمان به وجود اومده. اما دود این اتفاق تو چش کیا رفته؟ ما بازنشستگان فولادیم. 3 سال حقوق ما به تاخیر افتاده. من 35 سال تو فولاد سازی با 1800 درجه حرارت جون کندم. آیا حق منه که سه ماه یک بار به من حقوق بدن؟ چیزی بالغ بر حدوداً 100 الی 120 هزار بازنشستن تا الان کل ملی فولاد ایران که حقوقاشون به همین نفر داده شده. الان که ما و خانواده ما نیاز به پوشش درمان و بیمه داریم، بیمه ما را دستور دادن قطع کردن. این فقط یک مثاله که در اون 120 هزار نفر که هر کدومشون سرپرست یک خانواده هستن، آیندهشون و امنیتشون رفته زیر یک علامت سوال بزرگ. مثال ها از این دست فراوانن که در حوصله این برنامه نمی گنجه. اما آیا با عامل یا عاملان این قانون شکنی ها که منجر به بروز یه همچین خساراتی به مردم شده
برخورد میشه یا برخورد شده؟ مدیر عامل اسبق تامین اجتماعی در دادسرا سین میم امروز به شعبه 15 دادسرای کارکنان دولت رفت تا به اتهاماتش درباره پرداخت‌های غیرقانونی و واگذاری‌های غیرمجاز شرکت‌های تامین اجتماعی رسیدگی بشه. من نسبت به هر سه پرونده لایحه دفاعی تنظیم کردم و دفاعیات کامل خودم را ارائه کردم به دادسرا، ولی امروز دعوت شدم برای ادای توضیحات. توجه فرمودین؟ خود آقای سینمیم توضیح دادن که دعوت شدن به دادسرا، احضار نشدن. آن یه وقت کلن در نظام مقدس اینجوریه، متهم یه همچین پرونده فساد مالی دعوت میشه به دادسرا، اونم با محافظ شخصی، و بعد از ادای توضیحات تشریف میبرن منزل دو مرتبه با محافظ شخصی. ادای اون توضیحات هم که حدود 2.5 سال پیش بود، سبب شده که ایشون از اون روز تا امروز راست راست برای خودشون بچرخند. محسنی اژه‌ای در پاسخ به سوالی درباره آخرین وضع پرونده سعید مرتضوی هم گفت این پرونده همونطوری که بارها عرض کردم یک بخشش دادگاه نقص گرفته، هم بود که اشاره کردم یه نقصی هم گرفته که متاسفانه خیلی زمان بره، یعنی باید از تک تک افرادی که تو اون گزارش ادعا شده که آقای مرتضوی به اونها مثلا فرض کن بن داده یا کمک هایی کرده، باید یکی یکی برن سراغشون پیداشون بکنن الان و بپرسن که آه تو این چیزی رو قبول دارید گرفتید یا نه، اگر گرفتید بابت چی بوده، کجا خرج کردید، خرج خودت کردید، خرج دیگری کردید، یکی یکی، و این یک مقدار زمان بر شده. بله آقا جان، عدالت اسلامی مگه الکی نمیشه؟ بعد از 3 سال که از گم شدن چند هزار میلیارد تومان پول مردم میگذره همینجوری یارو بگیرن بندازن زندان، خدایی نکرده، مگه کارگرن که به حکم دادگاه بگیرن شلاقشون بزنن؟ بعد اول برن اون کسایی که این پولای گم شده رو گرفتن رو پیدا کنن، بعد که پیدا کردن بعد ازشون بپرسن شما این پول گرفتی یا شما این پول نگرفتی، اگر گفت من این پول گرفتم بعد ازش بپرسن برای خودت گرفتی یا برای یه کس دیگه گرفتی، اگر گفت برای خودم گرفتم تازه بعد ازش بپرسن که برای چی خودت گرفتی، شاید مثلا یه کار دیگه داشته با این پول، مثلا رفته نذر معصومین کرده، کی میدونه، نمیشه الکی تهمت زد به مردم که. اگرم گفتش که نه برای یه کس دیگه گرفتم، بعد بگن که خب برای کی گرفتی. خلاصه همینجوری پرسش ها ادامه داره تا این مسئله حل بشه دیگه، طول میکشه. ایشالله تا انقلاب بعدی، یعنی بخشی تا انقلاب مهدی طول میکشه. اما شما خیالتون راحت بشه، چون پرونده باز همچنان و مسئولین امور قضایی پیگیر ماجرا هستن و هر وقت هم خواستین میتونین از سخنگوی قوه قضا بپرسید تا از آخرین وضعیت پرونده آگاه بشید. همین آقای اجایی در همین کنفرانس مطبوعاتی یه توضیحات بامزه‌ای هم راجع به شلاق زدن اون کارگرا دادن. سخنگوی قوه قضاییه در بحث پرونده کارگران معدن طلای آغدره هم گفت از سلاگق یا همون روش‌های همه قضات دفاع نمی‌کنیم، مهم این است که خلاف قانون انجام نشود. به این میگن عدالت مقدس. برگردیم به صحنه علنی مجلس و از سخنان وزیر تعاون کار و رفاه اجتماعی. ربیعی درباره فیش حقوق بالای مدیرعامل یکی از بانک ها کم که این روزها خبرساز شده اینطور توضیح داد. اون چی که منتشر شده بازمانده حساب مالی مدیرعامل بوده، میزان پرداختش هم متوسط سایر بانک ها بوده. آخه حالا چقدر بوده این فیش منتشر شده؟ با انتشار فیش حقوقی 234 میلیونی مدیرعامل یکی از بانک های مرتبط با وزارت رفاه و حقوق صدها میلیونی اعضای هیئت مدیره این بانک، معاون اول رئیس جمهور در نامی به وزیر تعاون کار و رفاه اجتماعی دستور داد موضوع رو دقیق بررسی کنه. فیش های منتشر شده نشون میده مدیرعامل این بانک و برخی اعضای هیئت مدیرش اسفند پارسال هر کدوم بیشتر از 200 میلیون تومان با عناوین مختلف دریافتی داشتن. پس این بالای 200 میلیون تومان ها فیش حقوق یک ماه اسفند بوده، نه صورت حساب بانکی که بگن تهمانده حسابشون بوده. بعدش هم یه نفر نبوده، مدیران کلن به خودشون اینجوری حقوق میدادن، نفری بالای 200 میلیون تومان برای ماه اسفند. خب زحمت میکشن دیگه. بالاخره درسته که دولت بالای 200,000 میلیارد تومان بدهی داره، ولی دلیل نمیشه که به مدیران زحمتکش، خداشناس و با تقوا و مؤمن خودش حقوق نده یا کم حقوق بده. بالاخره در معنوی ترین حکومت تاریخ بشریت این مدیران زحمتکش باید یه جوری پاداش بگیرن از خدا دیگه. اصلا از اسم این بانک معلومه که چقدر به فکر اجتماع هستن.
بانک رفاه اجتماعی بوده این بانک. این موضوع بسیار مهمی است. خوبه که در دولت هم داره پیگیری میکنه. خیلی از نظر افکار عمومی جامعه نگرانی ایجاد کرده. بله، اساسا همین نگرانی ها سبب شده در همین سطح هم راجع به این مسائل صحبت بشه. اگر نه همین مدیران سال هاست که از همین حقوقا میذارن جیبشون غیر از درآمدهای دیگه که دارن و هیچ کس هم به هیچ کس نیست. امروز گزارش عمل کرده 3 وزارتخونه ارائه شد. 3 وزارتخونه ای که هیچ سنخیتی با همدیگه ندارن، اما با پیشنهاد دولت و تصویب مجلس به عنوان وزارت تعاون، کار و رفاه اجتماعی تلفیق شدن. و اولین مشکل این وزارتخونه این هست که پس از 4 سال که از تصویب این وزارتخونه میگذرد هنوز لایحه ساختار و وظایف آن به تصویب مجلس نرسیده است. شاید برای این نرسیده از در این 6-7 سال گذشته که بشه همه این کارا رو تحت لوای این وزارتخانه انجام داد. همین کارا مثل همین حقوق و اینا رو. خلاصه در یه همچین کشوری زندگی میکنیم. اون دولتی که پیشنهاد این طرحو داده بود همون دولتیه که رئیس جمهورش نظرش به نظر آقای بزرگ نزدیکتر بود. و اون مجلسی که بدون مطالعه این طرحو تصویب کرد همون مجلسیه که رئیسش پدر عروس آقای بزرگه. خلاصه اون سانتر میکرد، اینم میزد دو گل. بعد از اتمام گزارش وزیر تعاون، کار و رفاه اجتماعی، نوبت رسید به وزیر نفت. خوشبختانه پس از رفع تحریم ها الان در خرداد 95 تولید نفت ایران بیش از 3.8 میلیون بشکه است و صادرات نفت خام ما به 2 میلیون بشکه عبور کرده، یعنی بیش از 2 برابر شده. البته اینجا خدمتتون عرض کنم که پیش از انقلاب شکوهمند همین صادرات نفتمون که الان خوشبختانه به بیش از 2 میلیون بشکه در روز رسیده حدود 5.5 میلیون بشکه در روز بود. اما موقع ما خوشبختانه نبودیم چون هیچ وقت تحریم نشده بودیم که از رفعش خوشبخت شیم. تقریبا تمامی خوشبختی‌های بعد از انقلاب شکوهمند از همین جنسه. رسیدن به کمتر از نصف چیزی که قبل از انقلاب داشتیم خوشبختی به حساب میاد، چون در یه دوره‌ای اصلا نداشتیم. مسقال رو فراموش نکنید. در هفته گذشته وزیر دادگستری هم تشریف بردن به شورای شهر تهران تا از دغدغه‌های قضایی اعضای این شورا با خبر شن. یکی از این دغدغه ها خیلی مهم بود. موضوع بعد، معادن شناماسه هستن در منطقه 18. 400 هکتار مساحت که به عمق 130 متر گود برداری شده. شرکت آب و فاضلاب شکایت کرده به قوه قضاییه، قرار منع تعقیب صادر شده. دیوارهاش ترک برداشته. این دیوار بریزه، رودخانه کند به داخل این گودال سرازیر بشه، تمام زمین های بالا دستش رو با سرعت تخریب میکنه، به داخل گودال میکشه تا فرودگاه مهرآباد هم امتداد خواهد داشت. معادن شناماسه اطراف تهران که علاوه بر سهم قابل توجهشون در آلودگی هوای پایتخت مقتدرترین کشور منطقه، تبدیل شدن به یک بمب ساعتی. نزدیکی رودخانه سرکش کن به معادن شناماسه خطراتی رو در حال رقم زدنه. این گود 130 متری کاخونه شناماسه که داره بهره برداری هم میکنه، اینجا هم رودخانه کنه. عرض اینجا رو نگاه کنید شما، حدوداً 3 متره. اگه خدای نکرده اینجا طغیان کنه و بیاد داخل اینجا، کل منطقه رو میکشه داخل این گود. فعالیت قانونی برای معادن شناماسه تا عمق 35 متری زمینه که در نظام مقدس قانونی کیلو چنده 35 متر با یه اشاره افزایش پیدا میکنه. این اتفاق همینجوری افتاده تا رسیده به 135 متر. این ترک، یا بهتر بگم شکافی که در زمین مشاهده میکنیدم، در محل همین گوده. رودخانه کنم که در فاصله کمی از این گود قرار گرفته. اما از شگفتی های نظام مقدس، این گود هر روز داره گودتر میشه. به این ترتیب که شرکت آب و فاضلاب شکایت برده پیش قوه مستقل قضاییه. قوه مستقل قضایی هم دستور منع تعقیب صادر کرده. یعنی اصلا شکایت رو وارد ندونسته که بخواد پرونده ای شکل بگیره و دادگاهی تشکیل بشه. دلیلش هم وزیر دادگستری توضیح دادن. فرمودن که حالا پورمادی همین امروز دستور بده این معدن شناماسه منطقه 18 خلیج فارس کارش تموم بشه. نه چه اختیاری رو، نه من که شاید رئیس قدرت قضایی هم اختیارو، حالا من که هیچی، ایشون هم شاید بعید باشه چنین حکم. چرا حتی رئیس قوه قضا هم نمیتونه حکم بده؟ چون این معدن جزء مایملک ستاد اجرایی فرمان امامه. ستاد اجرایی فرمان امام هم مستقیماً زیر نظر برجسته ترین
عضو نظام مقدس اداره میشه. بله همین ایشون. بدین ترتیب این معدن به فعالیتش ادامه میده و این گود هر روز گودتر میشه. دیواراش ترک برداشته، این دیوار بریزه، رودخانه کن به داخل این گودال سرازیر بشه، تمام زمین‌های بالا دستش رو با سرعت تخریب میکنه، به داخل گودال میکشه تا فرودگاه مهرآباد هم امتداد خواهد داشت. یعنی صحبت از ده ها هزار کشته و مجروحه، هم اندازه کشته های یک سال جنگ سوریه یا بیشتر از افراد کشته شده به دست داعش در عراق. اما این وسط خیال مسئولی نظام مقدس راحت، چون اگرم اون بخش از شهر در اثر این اتفاق خراب بشه و این چند هزار نفر کشته بشن، مسئولین انگشت اتهام به طرف هم دیگه میگیرن و با همین تکنیک ماستمالی سرته قضیه رو هم میارن، مردمم سرشون رو تکون میدن یا در نهایت چند تا فوش نثار مسئولی نظام مقدس میکنن. تمام، به همین راحتی پرونده بسته میشه، مثل بقیه فجایعی که در سالهای گذشته رخ داده. حالا که این بار رو دوش من گذاشتن، من اونچنانی که خدای متعال توصیه فرموده به پیغمبرانش که میفرماید خودها به قوتن، من این رو با قوت خواهم گرفت. و اما گزارش از کمک هایی که به آپوزیس شده. تا امروز 119 نفر شدیم و به 881 نفر دیگه احتیاج داریم. هدف این بوده که 1000 نفر پیدا بشن که نفری $100 در سال به برنامه کمک بکنن که به عدد $100,000 برسیم. اگر بتونیم این $100,000 رو جمع بکنیم، به غیر از این که به من و آپوزیت کمک شده، یک درب به طرف خبرنگاران مستقل دیگه هم باز شده که شاید اونا هم بخوان وارد این راه بشن و این کار رو انجام بدن. نتیجه اون داشتن برنامه‌های مستقل بیشتری خواهد بود. رسانه‌هایی که بودجهشون یک دولت دیگه پرداخت می‌کنه، منافع اون دولت در خط اولشون هست و در خوشبینانه‌ترین حالت منافع مردم ایران در جایگاه دوم قرار داره. این موضوع زمانی نمود پیدا می‌کنه که منافع اون دولت با منافع مردم ایران منطبق نباشه یا حتی متضاد بشه. اون موقع است که شما اعصابتون خرد میشه، میگین چرا این راجع به این موضوع حرف نمیزنه یا چرا راجع به هر چیز بی ربط دارن صحبت میکنن. دلیلش همین. مهم نیستش کی داره اجرا میکنه اون برنامه رو یا اون برنامه ها رو یا اون خبر رو کی داره گزارش میده. مسئله اون سیاستیه که اون رسانه داره و اون کارمندان نمیتونن از اون سیاست تخطی بکنن. راجع به این موضوع بیشتر صحبت میکنیم بعدا. و اما نحوه کمک به برنامه. از طریق حساب بانکی، شماره حساب که روی تصویر میبینین، راوتینگ نامبر اونم روی تصویر میبینید و سویف کد. نام روی حساب هم همون آپوزیت هست، UPOZIT. برای بینندگانی که قصد کمک از اروپا رو دارن و به دنبال آیبن نامبر هستن یا ایبن نامبر هستن، باید عرض کنم در آمریکا چنین شماره‌ای وجود نداره و این شماره به شماره های راوتینگ، شماره حساب و سویف کد تفکیک شده و همین شماره ها رو ببرین بانک، میتونه بانک براتون این کار انجام بده. فقط اگر ازتون پرسیدن که برای چی دارین کمک میکنین، برای کمک به برنامه آپوزیت دارین شما کمک میکنین، هیچ توضیح اضافه تری هم لازم نیست بدین. آدرس پستی بانک هم روی صفحه ملاحظه میکنید، آدرس پستی خود بانک. در کنار این میتونید از طریق پیپل هم به آدرس helpopposite@gmail.com کمکاتون رو بفرستین. بینندگان مقیم آمریکا هم در کنار این دو گزینه آدرس پستی هم دارن که میتونن، یعنی آدرس پستی برنامه رو هم دارن که میتونن از اون طریق چک‌های خودشون رو به اون صندوق پستی بفرستن. از همه دوستانی که تا الان به برنامه کمک کردن از صمیم قلب سپاسگزارم. از اون خانومی که همراه با چک 10 دلاریشون این نامه رو فرستادن و من رو فرزند خودشون خطاب کردن سپاسگزارم. از تمام کسان دیگه، دوستان دیگه که نوتای زیبا هم همراه چکاشون فرستادن یا حتی توی پیپل وقتی کمک میکنن یه نوت مینویسن. می‌خواستم بدونید که همه اینا رو من خوندم. ببخشید اگر نتونستم به تک تکتون دونه دونه جواب بدم و اینجا اینطوری ازتون تشکر میکنم. ممنون از این که این برنامه رو حمایت میکنین. این برنامه برای اطلاع رسانی به همه هممیهنان ماست و تا اونجایی هم که به فکر من میرسه سعی کردم که عدالت رو رعایت بکنم و بیطرف باشم توی این گزارشی که به شما میدم. و اما هرچه در فهمتو آید آن بود مفهومتو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود.
اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. به صفحات اجتماعی برنامه سر بزنید. به لطف یکی از دوستان برنامه اپوزیت صفحه اینستاگرام هم پیدا کرده. اینم آدرس اینستاگرامشه که روی صفحه می‌بینید. صفحات اجتماعی دیگه مثل فیسبوک، تلگرام و کانال یوتیوب هم هست. میتونید اونجا برنامه‌ها رو دریافت بکنید در تمام این صفحات. البته روی صفحه اینستاگرام خب کل برنامه رو نمیشه گذاشت، ولی سعی می‌کنیم لینکی از برنامه اونجا براتون بذاریم. این صفحه توسط همون دوستی که این صفحه رو در اختیار اپوزیت گذاشته اداره میشه. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار برنامه همراهی می‌کنن و با تشکر از همه شما همراهان. تا یه دیگر، شب و روزتون خوش و خدا نگهدار. خداوند ان شاء الله همه ما را آدم کنه.